خب ادامه مقاله 15 فدرالیست که همیلتون میگه چجوری این اتحادی هایی که اصل و غصل نیستن، شبیه همین کنفدراسیونی که ما داریم الان، اول آخرش کار اینا به جنگ و متلاشی شدن میکشه. به دلیل اینکه قول میدن، وعده میدن یه قسمتی، یه ایالتی یه کاری بکنه، ولی ما همین با تجربه خودمون نگاه میکنیم که ایالت‌های ما بعد اینکه با انگلیس صلح کردیم چجوری زدن زیرش و پولشون رو نمیدادن سر وقت، پولی رو که به دولت مرکزی قرار بود بدن، سرباز به اندازه کافی نمیفرستادن، خلاصه همش سنگ جلوی ما مینداختن. و این اتحادیه‌های اروپایی هم که اطراف 1710-1720 شروع کرده بودن راه انداختن، دیدیم که چجوری متلاشی شد. همین که از یه طرف عهد و میبستن، از اون طرف عهد و میشکوندن. If the particular states in this country are disposed to stand in a similar relation to each other and to drop the project of a general discretionary superintendence, the scheme would indeed be pernicious and would entail upon us all the mischiefs which have been enumerated under the first head. But it would have the merit of being at least consistent and practicable. Abandoning all views towards a confederate government, this would bring us to simple alliance, offensive and defensive, and would place us in a situation to be alternate friends and enemies of each other, as our mutual jealousies and rivalships, nourished by the intrigues of foreign nations, should prescribe to us. ببین اینجا که میگه if the particular states، منظورش دولت‌های ایالتی. این particular منظورش اختصاصی، منظورش تک تک دولت‌های ایالتی. اگر با همین کنفدراسیون، همین تحتی که هستش پیش برن و این قانون اساسی جدید رو قبول نکنن، بهتون قول میدم که ما بازیچه دست قدرت‌های اروپایی میشیم، چون ضعف ما رو میبینن شروع میکنیم با هم دیگه کلنجار رفتن و دعوا کردن، میان حسابی استفاده میکنن از تفرقه ما و زنجیر رو میندازن دو گردنمون. But if we are unwilling to be placed in this perilous situation, if we still will adhere to the design of a national government, or which is the same thing of a superintending power under the direction of a common council, we must resolve to incorporate into our plan those ingredients which may be considered as forming the characteristics differences between a league and a government. ما اگه میخوایم یه کاری راجبش بکنیم، باید بیایم اتحادیه‌مون رو طوری بکنیم که یک گاورنمنت باشه، یه دولت درست حسابی مرکزی باشه، یه اتحاد سفت و سخت باشه، نه از این اتحادهای کشکی که یه ماه خوبید با هم دیگه، یه ماه تو سر هم دیگه میزنید. We must extend the authority of the union to the persons of the citizens, the only proper objects of government. میگه ما باید یه کاری بکنیم که دولت مرکزی بتونه مستقیما در تماس باشه، کار بکنه برای هر یکی از شخصای ایالت‌های، هر یکی از مردم مقیم ایالت‌های مختلف، و از اون ورم ازشون بخواد که قانون شکنی نکنن، قانون فدرال و قانون دولت مرکزی رو نشکنن، چون اگه بشکنن میتونیم جریمهشون بکنیم، زندانشون بندازیم، هر چیزی که قانون بگه. Government implies the power of making laws. دولتی که نتونه قانون پس بکنه، قانونی رد بکنه، قانونی طرح بکنه و بعدش هم عملی بکنه، اون دولت نیستش که. It is essential to the idea of a law that it be attended with a sanction, or in other words, a
penalty or punishment for disobedience. If there be no penalty annexed to disobedience, the resolutions or commands which pretend to be laws will, in fact, amount to nothing. دولتی که نتونه حرفشو بچربونه با اونی که شهروندشه که دولت نیستش. که دولت میگه من همه این کارا رو برای امنیت و خوشی تو میکنم، تو باید در عوض این قانونایی که نمایندهات برات نوشتند به اینا عمل بکنی. و اگه اون دولت نتونه بره سر وقت قانونی کسی بره که قانون شکنی کرده، که اون دولت نیستش که هسته. more than advice and recommendation، که میشه اگه نتونه این کارو بکنه، نتونه خره قانون شکنی رو بگیره، درست شبیه همین شرایط این کنفدراسیون پنچریه که ما داریم، کنفدراسیون به درد نخوری که ما داریم. This penalty, whatever it may be, can only be inflicted in two ways: by the agency of the courts and ministers of justice, or by military force, by coercion of magistracy, or by the coercion of arms. The first kind can evidently apply only to men. The last kind must of necessity be employed against body politic, or communities or states. It is evident that there is no process of a court by which the observance of the laws can, in the last resort, be enforced. Sentences may be denounced against them for violations of their duty, but these sentences can only be carried into execution by the sword. In association where general authority is confined to the collective bodies of the communities that compose it, every breach of the law must involve a state of war, and military executions must become the only instruments of civil obedience. Such a state of things can certainly not deserve the name of a government, nor would any prudent man choose to commit his happiness to it. پس میگه ما قانون شکنا رو دو جوری ما میتونیم به حسابشون برسیم، تنبیه قانونی بکنیم. یکی این که با دادگاه و با وکیل و نماینده و دادستان و این برنامه ها خیلی سهروارانه. یکی هم که ارتشی بفرستیم اون تو که بزنه قلقم بکنه و به اصطلاح میخواد یک کسی رو بیاره که جزای قانونیشو بده. اگه ما این کنفدراسیونی که داریم همینجوری پیش بریم، خب جای اینکه دادگاه حرف آخر رو بزنه، لشکر و سپاه حرف آخر رو میزنه. جای اینکه صلح عاقلانه بیایم یک کسی رو یا زندان بندازیم یا بالاخره جریمه قرار بده واسه ارتش لشکر کشی بکنیم. که میگه این کنفدراسیون ما کارو به اونجا میکشه. هر دفعه هم لغت کنفدراسیون رو میگم که اینا آمدن با این قانون اساسی شرشو کندن، شما حواستون باشه این سازمان بین‌الملل ماست که الان طوری تشکیل شده که اولا 5 تا کشور حق وتو دارن و از طرف دیگه تو هر کشوری هر بلایی سر مردمش آوردی کسی دیگه حق نداره دخالت بکنه. چیز مزخرفیه. There was a time when we were told that breaches by the states of the regulations of the federal authority were not to be expected, that a sense of common interest would preside over the conduct of the representative members and would beget a full compliance with all the constitutional requisitions of the new union.
یه وقتی به همون میگفتن که ایالت ها پای حرفشون وامیستن، هر تصمیمی که دولت کنفدراسیون گرفت اینا عملی میکنن، هر تصمیمی گرفت، هر تقاضایی که از این ایالت ها کرد و اینا. This language at the present day would appear as wild as great part of what we now hear from the same quarters will be thought. ولی الان با این تجربه چند سال گذشته که داشتیم، بعد از اینکه با صلح شد، حتی وسط جنگ تجربه‌ای داشتیم که هیچ کدوم از این دولت‌های ایالتی پای حرفشون وانستادن، دیگه ما نباید گوله این حرفو بخوریم که کنفدراسیون هنوزم خوبه، در آینده هم خوب بود، خواهد بود. ایالت‌ها هر تقاضایی شما بکنید عملی میکنن. پس این داره میگه اینجوری خودتون رو گول نزنید. حماقته که ما دیگه الان اینو قبول بکنیم. منم فکر میکنم حماقت این سیستم الانی رو که سرکاره قبول بکنیم. این وقت اینه که همه چیزو یک تغییری بدیم. فعلا با اجازه.